اشکان مصطفی هستم از ایتروز با آموزش نحوه استفاده از چت جی پی تی روی موبایل از طریق سیستم عامل‌های iOS و اندروید. خب در ابتدا باید این اپلیکیشن رو روی سیستم عامل خودتون نصب بکنید. ما از اپلیکیشن بینگ استفاده میکنیم، لینکش رو توی دیسکریپشن براتون گذاشتم، اون رو در ابتدا دانلود بکنید، روی اپلیکیشن کلیک بکنید تا وارد محیط این برنامه بشید. توی صفحه اصلی این برنامه همینطور که مشاهده میکنید یک آیکون به اسم کوپایلت وجود داره که روی اون کلیک بکنید راحت میتونید که از چت جی پی تی استفاده بکنید. بسیار کار ساده ای هست، هم زبان انگلیسی رو که 100% ساپورت میکنه و الان تست بکنیم ببینیم و خب داره جوابمون رو به انگلیسی داره میده و من فارسیش رو هم تست بکنم. خیلی مختصر و مفید دارم تست میکنم، خودتون میتونید که خیلی سوالات بهتر از من ازش بپرسید. خب همونطوری که میبینید به همین راحتی میتونید از چت جی پی تی روی موبایل استفاده بکنید. بدرود.